امشب در 24 بحث درباره خاورمیانه جدید، هدف اصلی آنتونی بلینکن در سفر به منطقه. وزارت خارجه آمریکا میگه واشنگتن از انتقال قدرت و تشکیل دولتی مسئول و فراگیر در دمشق حمایت میکنه. علی خامنه‌ای میگه سقوط دولت اسد نتیجه نقشه آمریکا و اسرائیل. رهبر جمهوری اسلامی میگه سوریه از دست مخالفان پس گرفته میشه. همزمان با سند محرمانه کاخ سفید برای مقابله ترامپ با ایران، روسیه و چین، شماری از سناتورهای دو حزب درباره سیاست جدید واشنگتن در قبال ایران تشکیل جلسه دادند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزارت خارجه آمریکا میگه آنتونی بلینکن این هفته برای 12مین بار از زمان آغاز جنگ اسرائیل و حماس و برای نخستین بار بعد از سقوط بشار اسد به خاورمیانه سفر میکنه. انتظار میره آقای بلینکن برای بررسی بحران سوریه روز پنجشنبه و جمعه به اردن و ترکیه بره. وزارت خارجه آمریکا اعلام کرده بلینکن در این سفر بر حمایت آمریکا از انتقال قدرت به رهبری سوریها و تشکیل دولتی پاسخگو و فراگیر تاکید میکنه. سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، میبینم که همین الان اتفاقا آقای بلینکن در کنگره است و داره به قانونگذاران پاسخ میده. میدونیم که به زودی عازم خاورمیانه خواهد شد. دوباره چه میدونیم در مورد برنامه سفر او؟ همینطوره امشب قرار هست که به وقت ما اینجا در شرق ایالات متحده آقای بلینکن واشنگتن رو به مقصد منطقه ترک بکنه. ابتدا قرار هست که به اردن بره و بعد هم قرار هست که سفری به ترکیه آنکارا داشته باشه. اون بخش سفر که قراره به آنکارا بره بسیار مرکز توجه هست برای تحلیلگران که ببینند با ترکیه ایالات متحده چه خواهد کرد، مشخصا در رابطه با مناطق شمال شرقی سوریه که درگیری هایی رو هم شنیدیم و گزارش شده در روزهای گذشته. این 12مین سفر آقای بلینکن خواهد بود. فرداد بارها در این برنامه ما راجع به سفرهای پیاپی آقای بلینکن به منطقه بعد از 7 اکتبر صحبت کردیم و سفر قبلی بعد از حمله دوم جمهوری اسلامی انجام شد و اون زمان ما فکر می‌کردیم که سفر آخر خواهد بود، دولت بایدن تمام خواهد شد و دیگه آقای بلینکن به منطقه نخواهد رفت. که با این تحولات تازه نه تنها که آقای بلینکن از وزارت خارجه پا شده به منطقه بره، پیش از اون در 2 روز گذشته معاونانش آقای بس، خانم باربارا لیف، اونها هم رفتند. آقای کارلسون نماینده رئیس جمهوری در امور گروگان‌ها هم به بیروت رفته. آقای سالیوان قرار هست که وارد منطقه بشه. آقای کوریلا در منطقه قرار هست که باشه. سفری به سوریه و عراق خواهد داشت. می‌بینی که بسیار تلاش‌های دیپلماتیکی در جریان هست، تلاش‌هایی که ایالات متحده داره انجام میده تا مشخصاً به این نتیجه برسه که دولتی که در سوریه روی کار خواهد آمد آیا یک دولت همه شمول هست؟ آیا قرار هست که همه اقلیت‌های قومی و مذهبی سوریه رو نمایندگی بکنه یا نه؟ اینها چیزهایی است که حالا به شکل رسمی آقای بلینکن هم شروطی است که گذاشته، اما به نظر میرسه که در تلاش باشه ایالات متحده که یک مسیر حداقل، یک ارتباط حداقلی رو با حیات تحریر الشام داشته باشه، چه بسا که بتونند با هم کنار بیان. آمریکایی‌ها با حیات تحریر الشام ایالات متحده یک اهرام فشاری الان داره و اون فهرست گروه‌های تروریستی است که این گروه رو درش قرار دادن. در سال 2018 آقای ترامپ مشخصا این کار رو کرد و خب الان میتونن با صحبت کردن با مراودات دیپلماتیک این وعده رو به حیات التحریر الشام بدن که از اون لیست در بیان. ما از آقای بشیر که قرار هست که نخست وزیر موقت سوریه باشم شنیدیم که میگن ما هیچ پول نداریم، تمام خزانه مملکت خالی است و فقط واحد پولی سوریه رو دارند که معادل تقریبا هیچه و الان سوریه نیاز اقتصادی داره. چند روز دیگه، کمتر از 10 روز دیگه موعدی است که تحریم‌های گسترده ایالات متحده علیه سوریه منقضی میشه. میتونند الان دولت ایالات متحده میتونه این وعده رو بده، همون چیزهایی که قرار بود به اسد این وعده رو بدن، همون چیزهایی که دنبالش بودن که اسد رو از جمهوری اسلامی دور بکنند، وعده برداشت شدن تحریم‌ها رو بدن. الان همه اینها رو میتونند با الجولانی انجام بدن. پاداشی که برای سر
برای او تعیین کردن رو حذف بکنن و در ازاش اون چیزی که مد نظرشونه به دست بیارن که از جمله این هست که هیچ گروه افراطی اسلامگرا نظیر داعش اونجا فرصت نفس کشیدن پیدا نکنه. ما میدونیم به هر حال داعش حضور داره در سوریه، اما بسیار حضور محدودی داره. در تمامی ماه‌ها و سال‌های گذشته ایالات متحده مواضعشون رو بمباران کرده. همین روزها که دمشق هم سقوط کرد، ایالات متحده مواضع داعش رو مورد هدف قرار داد. امیدوارند که داعش ظهور نکنه. از طرف دیگه منتظرن ببینند که روابط سوریه با اسرائیل چه خواهد شد، سرنوشت بلندی‌های جولان، حضور نظامی سوریه ها اونجا چه خواهد شد و از همه مهمتر این که جایی مفری برای جمهوری اسلامی نباشه که بخواد مجددا سلاح به حزب الله لبنان بفرسته. تحرکات زیاده. بعد ببینیم آقای بلینکن در سفر چه خواهد کرد. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در واشنگتن دی سی. همطور که بهتون اشاره کردم همین الان اتفاقا آنتونی بلینکن در صحن مجلس نمایندگان آمریکا داره به کمیته روابط خارجی پاسخ میده. بیشتر در مورد نحوه خروج آمریکاست از افغانستان، ولی گمان میکنم احتمالاً قانونگذاران در مورد وضعیت سوریه هم از او خواهند پرسید. اجازه بدید از این فرصت استفاده کنیم چند لحظه‌ای بریم به کنگره آمریکا و ببینیم که قانونگذاران از وزیر خارجه چه میپرسند. Despite President Biden's unconditional surrender on April 14, 2021. ما هر تلاشی که تونستیم کردیم از نظر دیپلماتیک طالبان رو پاسخگو کنیم به توافق دوحه و خب این ضرب العجلی که در دوحه مقرر شده بود، در توافق دوحه که دولت قبلی مذاکره کرده بود، اگر ما تا اون موقع خروج نمی‌کردیم اون وقت طالبان دوباره به ما حمله می‌کردن. در کل این زمان چه اهرمی آمریکا داشت که به طالبان فشار بیاره؟ وقتی که پرزیدنت بایدن تصمیم گرفت که ما متحدانمون رو رها می‌کنیم صرف نظر از اینکه طالبان این رو رعایت کرده باشن توافق دوحه رو یا نه. خب دوباره بگم ما یک ضرب العجلی بود در توافق دوحه مقرر شده بود که دولت قبلی این رو مذاکره کرده بود با طالبان. بنابراین انتخاب ما بین این بود که یا خارج بشیم یا اینکه جنگ تشدید بشه، برای اینکه دوباره طالبان برمیگشتن به حمله به ما و ما در اون زمان فقط 2500 سربازمون در آمریکا باقی مونده بودن. بنابراین باید که به شدت نیرومون رو تقویت می‌کردیم در اون سناریو، ده ها هزار سرباز آمریکایی رو دوباره به افغانستان می‌فرستادیم. بنابراین دو انتخابی که پیش روی رئیس جمهور بود این بود. آیا شما موافق هستید که این توافق ما با دوحه با طالبان در دوحه بیشتر ببخشید تکرار کنید سوالتون؟ آیا شما موافقید که توافق حاصله با طالبان در دوحه دولت جمهوری افغانستان رو تضعیف کرد؟ ببینید یک توافق دوحه مقرر میکرد که طالبان گفتگوهای بین افغانی رو برقرار کنن، برن به سمت آتشبس و روند سیاسی. این هدف توافق دوحه بود، ولی خب این اتفاق نیفتاد. بنابراین طالبان نقض کرد توافق دوحه رو. در 8 می 2021 وزارت خارجه شما موظف شد که برنامه خروج رو ترتیب بده و در این زمان وزارت دفاع ما، ارتش ما به شما هشدار داد که سفارت رو تعطیل نکنید، سفارت آمریکا در کابل رو، و گفتن که ما به عنوان نیروی نظامی مقاومتمون خیلی بیشتر هست، آسیب پذیریمون کمتر است در مقایسه با شما. اما شما تصمیم گرفتین که سفارت رو تخلیه کنید، درسته؟ ببخشید من خوب نمیشنوم سوال شما رو. گفتم در این نشستی که شما بهتون هشدار داده شد که سفارت ما در کابل رو باز نگه ندارید، معاون شما گفتش که ما قوی تر از این حرفا هستیم که این سفارت رو تعطیل کنیم. بنابراین شما به عنوان رهبر رئیس وزارت خارجه مسئول برنامه خروج نیروهای غیر نظامی بودین، درسته؟ ببینید من نمیتونم درباره اون ملاقات اظهار نظری بکنم، اما چیزی که میتونم بگم اینه که از ماه آوریل ما سناریوهای مختلفی رو با همکارانمون در وزارت دفاع بررسی کردیم، برنامه‌ریزی کردیم که چه کار باید بکنیم در صورت نیاز به خروج فوری نیروهای غیر نظامی و غیر ضروری. بنابراین همه اعضای کابینه و در نهایت رئیس جمهور در جریان این قضیه بودن. البته ابتکار اجراش با وزارت خارجه بود و خب ما تا ماه آوریل به این نتیجه رسیدیم که باید این برنامه موسوم به نیو یا خروج نیروهای غیر نظامی غیر ضروری رو شروع کنیم. البته که ما پیش بینی نمی‌کردیم که دولت افغانستان با چنین سرعتی سقوط کنه، برای همین می‌خواستیم که حضور دیپلماتیکمون رو حفظ کنیم. ببینید تصمیم شما برای بازنگه داشتن سفارت آمریکا در کابل با وجود و علیرغم خواست نیروهای
نظامی ما جان آمریکایی‌ها رو به خطر انداختن، موجب کشته شدن افراد شد. درسته؟ خانواده‌های 13 سرباز ما که کشته شدن در ابیگیت در فرودگاه بین‌المللی کابل که اینجا هم بعضی از اونها خانواده‌ها اینجا حاضر هستند. آقای رئیس، من متشکرم از شما. بسیار خوب. سوال بعدی. متشکرم آقای رئیس از 4 سال ریاست شما بر این کمیته روابط خارجی. خب بخشی از صحبت‌های آنتونی بلینکن رو میشنیدید. وزیر خارجه آمریکا در مجلس نمایندگان آمریکا که به کمیته روابط خارجی و نماینده نیوجرسی تام کین پاسخ میداد. آرام حسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با مساق حسامی احتمالاً دیدید بخشای از این جلسه رو متمرکز بر خروج آمریکا از افغانستان بود، اما الان آمریکا دوباره درگیر یک بحران دیگری در خاورمیانه است که چطور این مرحله رو بازی بکنه میتونه سرنوشت منطقه رو، سرنوشت سیاست خارجی آمریکا رو به شکل معناداری مشخص بکنه. چطور به نظرتون آمریکایی‌ها تا حالا بازی کردن و به نظرتون آنتونی بلینکن در منطقه به دنبال چه چیزی خواهد رفت؟ جالبه که مطرح کردی راجع به افغانستان و بلینکن راجع به همین داره در حقیقت سوگند خورده که در حقیقت داستان خودشو بگه. ببینید یه ادمنستریشن داره میره، یه دولت دیگه داره میاد، بازبینی سیاست‌های خارجی خاورمیانه است. من میخوام برگردم به روزی که اوباما پرزیدنت شد و خانم هیلاری کلینتون مسئله رو مطرح کردن راجع به اینکه پیوت تو چاینا، در واقع گردش به طرف چاینا. فکر کردن خطر چین و به اصطلاح گسترده شدن نفوذ چین در خاورمیانه، در آفریقا و در تمام دنیا خطری است که آمریکا و سیاست خارجی آمریکا بایستی ادرس کنه. بنابراین تصمیمی که از میدل ایست یا خاورمیانه بیان بیرون گردش کنن به طرف چین مسجل شد. همونجور که میبینید هم اتفاقایی که افتاد نه تنها در سوریه بلکه در خاورمیانه مشخصاً بعد از 7 اکتبر و بعد از ابراهام اکورد بازی رو در خاورمیانه عوض کرده و آمریکا مجبور دوباره پیوت کنه، گردش کنه به خاورمیانه. خروجشون از افغانستان هم نشون میده که در واقع بعد از 20 سال و بیلیون ها باعث کم تریلیون ها دلار خرج دوباره طالبان روی سر کار است. یعنی اگه درسایی که بخوام یاد بگیریم اینه که سیاست آمریکا ممکنه هر 4 سال عوض بشه، ولی اگر بینش بلند مدتی برای منافع ملی آمریکا نباشه، همونجور که میبینید فقط هم مقصر اوباما نیست، ترامپ هم قول داده بود که از خاورمیانه بیاد بیرون. اتفاقا با مجاهدین صحبت کرده بودن، با مجاهدین صحبت در افغانستان صحبت کرده بودن که با طالبان صحبت کرده بودن که با طالبان نگوشیت کرده بودن به جای دولت مرکزی و بعد به اینجا رسیدیم. بنابراین این مسئله در سوریه هم امیدواریم درس بگیرن و بعد اینکه آماده نبودن برای انتقال قدرت خودش باعث تأسفه. من فکر کنم این درسایی که باعثی بازبینی کنن سیاست خارجی آمریکا رو در خاورمیانه، چون بازی عوض شد. ممنونم از شما. آرام حسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما. رهبر جمهوری اسلامی ساعتی پیش گفت سقوط بشار اسد نتیجه نقشه مشترک آمریکا و اسرائیل با کمک یک کشور همسایه بوده. علی خامنه‌ای با انتقاد از ارتش سوریه گفته اگر ارتش یک کشور ضعیف نشون بده، از نیروهای بسیجی جاهای دیگه کاری برنمیاد. به گفته او فرماندهان سوری برای حضور نیروهای نظامی جمهوری اسلامی در سوریه مشکل ایجاد کرده بودند. نباید تردید کرد که اونچه در سوریه اتفاق افتاد محصول یک نقشه مشترک آمریکایی و صهیونیستی است. بله، یک دولت همسایه سوریه نقش آشکاری رو در این زمینه ایفا کرده، الانم ایفا میکنه، اینو میبینن همه. ولی عامل اصلی اونها
جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، همونطور که انتظار میرفت رهبر جمهوری اسلامی گفت که مقاومت ادامه خواهد داشت و ما نقشمون رو در منطقه ادامه میدیم و جوانان سوری دوباره شرایط رو تغییر خواهند داد، اما در بین خطوط میشد دید که حتی او هم واقعا غافلگیر شده از اتفاقات اینقدر سریع در سوریه. سلام بر شما و بینندگان محترم. بله کاملا همینطور است آقای فرزاد. در واقع بعد از چند روز مکث و تعلل بود، جزو آخرین کسانی بود که علیرغم نزدیکترین رابطه‌ای که با حکومت بشار اسد داشت، طبق معمول که هر بار شکست میخوره چند روزی در واقع به حالت اغما فرو میره و بعد سعی میکنه بیاد مجددا در واقع به نیروهای طرفدار خودش روحیه بده. این بار هم همین اتفاق افتاد. شما در نظر بگیرید مثلا اگر فرض کنید که این اقدام شکست میخورد و بشار اسد موفق میشد بار دیگه مخالفان خودش رو سرکوب بکنه، در همون روز شنبه یا یک شنبه علی خامنه‌ای می اومد و سخنرانی میکرد. ولی این بار چند روز مکث کرد، یک آشفتگی، سراسیمگی و پریشانی کاملا مشهودی در بین نیروهای هوادار خودش رو مشاهده میکرد. حکومت جمهوری اسلامی قادر به تصمیم گیری نبود و منتظر بودن تا علی خامنه‌ای بیاد این چارچوب‌ها رو ترسیم بکنه، اما او هم در واقع راهی نداشت. کاملا قابل پیش بینی بود که میره توی این موضعی که باز هم همه چیز رو در واقع منتسب بکنه به آمریکا، به اسرائیل و نقش خود جمهوری اسلامی، عوامل داخلی در سوریه و از اون مهمتر اگر قرار هست نقش بازیگران خارجی رو بررسی بکنه، نقش روسیه رو به طور کلی نادیده گرفت. صحبت از این نکرد که روسیه‌ای که این گونه در واقع خالی کرد پشت اسد رو به جمهوری اسلامی چه دستوری داده و چرا علی خامنه‌ای هم مجبور بوده که طبق همون خواست و اراده مسکو عمل بکنه و نیروهای خودش رو که در طول این سالهای گذشته با هزینه فراوان به سوریه اعزام کرده بود در یک در واقع عقب نشینی مفتضحانه و تحقیرآمیز شبانه از سوریه خارج بکنه. منتها جدا از بحثایی که در واقع علی خامنه‌ای کرد و ابهامات و تناقض‌های فراوانی که در صحبتاش بود، به نظر من مهمتر از اون در واقع سیاستی است که برای آینده داره تجویز میکنه و این در واقع به معنای اون هست که جمهوری اسلامی مصمم هست که همچنان از جیب مردم ایران، از خرج کردن از ثروت‌های ملی ایرانیان و قربانی کردن منافع ملی ایران و ایرانیان در واقع به این سیاست ادامه بده. شما ببینید در همون روسیه‌ای که متحد سوریه بود به بشار اسد پناهندگی داده، ببینید که سفیر دولت سابق چگونه در واقع به متحدان پیوسته و این نمیتونه بدون هماهنگی مسکو باشه. یعنی همه کشورها سعی میکنن که الان با توجه به تغییراتی که در سوریه اتفاق افتاده منافع خودشون رو حفظ بکنن. جمهوری اسلامی که میلیاردها دلار که ابعاد اون واقعا هنوز مشخص نیست، بین 50 تا 70 میلیارد دلار حداقل تخمین زده میشه، می‌بینید که حتی این اندازه هوشیاری نداره و علی خامنه‌ای علنا میاد و اعلام جنگ میکنه به مخالفانی که امروز در واقع سوریه رو در اختیار دارن. میگه جوانان سوری مجددا به پا خواهند خواست، حتی تلفات خواهند داد و سوریه رو پس خواهند گرفت. خب این یک اعلام جنگ هست و تکلیف رو روشن میکنه. یعنی می‌بینیم که حتی برای حفظ منافع خودشون در آینده یا کاستن از هزینه‌های این شکست تحقیرآمیز هم رهبر جمهوری اسلامی مطلقاً برنامه‌ای نداره و صرفاً با این نوع ادبیات هم مخالفان در سوریه هم کشورهای دیگر رو به این نتیجه قطعی میرسونه که درسته که الان جمهوری اسلامی قدرت و توانایی این کار رو نداره، اما اگر فرصتی به دست بیاره، اگر پولی به دست بیاره، مجددا همین اقدامات رو شروع خواهد کرد. به طور کلی میشه گفت که امروز در منطقه هیچ نیرویی، هیچ حکومتی وجود نداره که به اندازه جمهوری اسلامی خواهان بی‌ثباتی و جنگ و خونریزی باشه و این برخلاف فرایندی است که هم حکومت‌های منطقه و هم مردم کشورهای منطقه دارن طی می‌کنن برای اینکه به شدت از این وضعیت آسیب دیدن و از جنگ خستن. این رو به عینه در سوریه ما دیدیم، در لبنان دیدیم، حتی در غزه داریم می‌بینیم. بنابراین
رهبر جمهوری اسلامی نه تنها تحلیل کاملا غلطی از شرایط به دست داد، بلکه در چارچوب توهمات خودش متاسفانه چارچوب رو که ترسیم کرده هیچ چشم‌انداز روشنی رو پیش روی حتی هواداران خودش قرار نمیده که بتونن حداقل از هزینه این شکست‌ها درس بگیرن و اونها رو کاهش بدن. اگر موافق باشید یه تیکه دیگه از حرفای امروز صبح خامنه‌ای رو میخوام پخش بکنم که رهبر جمهوری اسلامی درباره تحولات اخیر میگه و میگه که خالی کردن دل مردم در داخل کشور جرمه و باید با اون برخورد بشه. اون تحلیلگر نادان بیخبر از معنای مقاومت خیال میکنه که مقاومت که ضعیف شد ایران اسلامی هم ضعیف خواهد شد. من عرض میکنم به حول و قوه الهی به اذن الله تعالی ایران قوی مقتدر است و مقتدرتر هم خواهد شد. یه عده البته همتشون اینه که تو دل مردم خالی کنن. این نباید اتفاق بیفته. حالا بعضی در خارج این کارو میکنن، تلویزیون‌های خارجی، رادیوهای خارجی، روزنامه‌های خارجی به زبان فارسی با مردم حرف میزنن، جوری تصویر میکنن قضایا رو که مردم رو بترسونن، تو دل مردم رو خالی کنن. اون حالا تکلیفش جور دیگه است، با اونا جور دیگه باید برخورد کرد. اما در داخل کسی نباید این کارو بکنه. در داخل اگر کسی در تحلیلی، در بیانی جوری حرف بزنه که معناش خالی کردن تو دل مردم باشه، این جرمه. همچنان با جمشید برزگر هستیم، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. تصور من این هست، اگر اشتباه میکنه منو اصلاح بکنید آقای برزگر، که حالا که بازی رو، جنگ رو در خود زمین تا اندازه زیادی باختن، نگران جنگ اذهان و دلها هم هستن و برای همینی که خامنه‌ای حرف این چنینی میزنه. نه کاملا درست میگید آقای فراسد. منتها مسئله فقط در واقع جنگ افکار و دلها نیست، برای اینکه وقتی این تداوم پیدا بکنه همون سرنوشتی برای خامنه‌ای رقم خواهد خورد که برای بشار اسد یا دیکتاتورهای دیگه در منطقه رقم خورده. و علی خامنه‌ای خیلی خوب این رو میتونه. اگر با ادبیات او بخوایم صحبت بکنیم، ببینید در که البته فکر نمی‌کنم هیچ کدوم در شأن ما باشه با این اندازه از بی‌ادبی بخوایم صحبت بکنیم، ولی مردم ایران می‌بینند، به عینه دیدند که نادان چه کسی است، فاقد بصیرت چه کسی است، چه کسی سرمایه‌های ملی مردم ایران رو و جان شهروندان ایرانی رو هزینه توهمات خودش کرده و امروز هم دستش خالی است. آنچه که اگر قرار باشه دل مردم رو خالی بکنه، قیمت دلار است که دل مردم رو خالی میکنه، که امروز از 74,000 تومان گذشت. فقر گسترده است که دل مردم رو خالی میکنه. حقوق‌های پرداخت نشده است. نقض گسترده حقوق بشر و زندانی کردن و کشتار و اعدام شهروندان ایرانی هست که دل مردم رو خالی میکنه. نه صحبت‌های یک تحلیلگر یا روزنامه‌نگاری که سعی میکنه برخلاف جمهوری اسلامی که در صدد گسترش تاریکی و سکوت و خفقان هست، نوری بر زوایای تاریک رفتارهای ضد ایرانی جمهوری اسلامی بیافکنه. تهدید کردن این که در واقع با روزنامه‌نگاران و تحلیلگران در خارج از کشور برخورد بکنن، جور دیگری برخورد بکنن، امر تازه‌ای نیست. سال‌هاست که جمهوری اسلامی چون این کاری رو در انجام میده. خود شما متاسفانه یکی از اهداف بودید، خانم ثابت، آقای پوریا زراعتی، دفتر ایران اینترنشنال، مسیح علی نژاد، روح الله زن، مگر این کارها رو، این رفتارهای دیگر رو انجام ندادن؟ در داخل کشور هم در واقع موفق نمیشن. بله، جمهوری اسلامی هر جا که شکست میخوره انتقام سخت خودش رو از مردم میگیره، از روزنامه‌نگاران میگیره. جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای فکر میکنند که اگر این تحلیل‌ها در داخل کشور همونطور که در چند روز گذشته به دلیل سردرگمی و سکوت رهبران جمهوری اسلامی فرصت پیدا کردن بخشی از حرفا رو بزنن، الان با یک دستور در واقع اینها ساکت میشن. این غیر ممکن هست. شما خواهید دید در روزهای آینده همین بحث‌ها، همین نگرانی‌ها ادامه پیدا خواهد کرد و دامنه اون فقط دیگه محدود به مخالفان و منتقدان جمهوری اسلامی نیست. در این چند روز گذشته از قضا
همون کسانی که در حرم زینب در سوریه فیلم میگرفتند و گریه میکردند و اون وضعیت خفتبار خودشون رو نشون میدادن، اونها هم به این قافله پیوستن و سوالها و تردیدهای خودشون رو مطرح میکنن. دادن وعده های کلی که یک روز مقاومت پیروز خواهد شد، مثل همون وعده دادن امام زمانی است که خب قرنهاست با اون ایده سعی کردن هواداران خودشون رو در واقع به صبوری و انتظار دعوت بکنن. وعده هایی که هیچ در واقع تاریخ مشخصی نداره، هیچ مبنای مشخصی نداره، با تحریف واقعیت، با جعل واقعیت. علی خامنه‌ای چشمش رو بر روی زندان‌هایی که این مدت ما در سوریه در این چند روز دیدیم، زندانیانی که بیش از 4 دهه 5 دهه در زندان‌ها بودن، اون زندان‌های مخوف، چشمش رو بر اینها میبنده. ارتش سوریه رو شماتت میکنه که چرا بار دیگه دست به کشتار هموطنان خودش نزده. در 13 سال گذشته هم ارتش سوریه نمیتوانست مقاومت بکنه. اگر قاسم سلیمانی ها نبودن، اگر جلادان جمهوری اسلامی در اونجا نبودن و البته روسیه، به محض اینکه در واقع این پشتیبانی رو از دست دادن، امکان مقاومت رو هم از دست دادن و این امر میتونست همون 13 سال پیش قبل از اینکه این همه خسارت، این همه کشته، این همه آواره برجا بگذاره تحقق پیدا بکنه. میبینید که در صحبت‌های علی خامنه‌ای اراده مردم، خواست مردم مطلقاً جایی نداره، همونطوری که در جمهوری اسلامی در واقع خواست و اراده مردم جایی نداره. اما روند تحولات به خوبی داره نشون میده. امروز جمهوری اسلامی ضعیف‌تر و ضربه خورده‌تر از هر زمان دیگری است. نیروهای نیابتی خودش رو از دست داده، حامی منطقه خودش یا در واقع دست نشانده منطقه خودش بشار اسد رو هم از دست داده و این فرایند رو به گسترش هست. می‌بینیم که حتی الان دولت عراق چگونه داره تصمیم میگیره. جمهوری اسلامی اونقدر در واقع ضعیف هست که حتی رهبر اون شهامت این رو نداره که از ترکیه که امروز به نظر میرسه دست بالا رو در تحولات سوریه پیدا کرده به همراه قطر نام ببره. بنابراین صحبت‌های او تکلیف مردم ایران که با این صحبت‌ها روشن هست. شما ببینید واکنش‌های اولیه وزیر امور خارجه اسرائیل به حرف‌های خامنه‌ای یا یکی از اعضای در واقع شورای نیروهای حاکم بر سوریه چگونه برخورد کردن. جولانی از تنها کشوری که نام برد جمهوری اسلامی بود در صحبت‌های خودش در مسجد عمومی. بنابراین وضعیت کاملا تغییر کرده. یک در واقع فرد شکست خورده‌ای هست که میخواد با در واقع توسل به ایده های شیعی خودش این شکست رو هم جبران بکنه و وعده یک پیروزی در یک آینده نامعلوم رو بده. اما این حرفا نه تنها مردم ایران رو قانع نمیکنه، بلکه دیگه طرفداران خود او رو هم به هیچ عنوان قانع نخواهد کرد. ممنونم. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، کانادا. فاکس نیوز میگه دولت بایدن 2 روز بعد از پیروزی ترامپ با تمدید معافیت بخشی از تحریم‌های جمهوری اسلامی، دسترسی ایران به 10 میلیارد دلار از پول‌های بلوکه شده در عراق رو ممکن کرده. بنا به این گزارش، وزارت خارجه آمریکا 17 آبان این معافیت رو برای 120 روز دیگه تمدید کرده. همزمان کاخ سفید گفته جو بایدن در آستانه بازگشت دونالد ترامپ به کاخ سفید دستورالعمل جدید امنیت ملی رو تصویب کرده که میتونه به عنوان نقشه راه دولت آینده برای مقابله با همکاری فزاینده چین، ایران، کره شمالی و روسیه عمل کنه. به گزارش اسوسییتد پرس، این دستورالعمل که از تابستان تدوینش آغاز شده به دلیل حساسیت بالا محرمانه است. این خبر در حالیه که گروهی از سناتورهای 2 حزب آمریکا به همراه مقامات پیشین امنیت ملی این کشور امروز در نشستی در سنا درباره سیاست این کشور در قبال ایران بحث کردند. در این نشست سناتور جین شاین، تام تلیس، تد کروز و سناتور منتخب رابین گایگو حضور داشتند. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این استراتژی جدید واشنگتن در مقابل ایران. آرش. ببینید، جلسه خب مدت‌ها پیش هماهنگ شده بود توسط اتحادیه ایرانی آمریکا یا هم شاخص سیاسی مجاهدین خلق، ولی مصادف شده است با سقوط بشار اسد و واسه همین اصلا سناتورهایی که اینجا امروز اومده بودن تعدادشون بیشتر هم بود و خیلی جلسه شلوغی هم بود و خیلی هم مورد استقبال قرار گرفت. الان جلسه پشت سر من بود پایان یافته است. چند خبر جدید وجود داشت فرداد. یک این که خانم سناتور جین شاهین صحبت کردن
ایشون دموکرات تا یه حدودی چپگرا، تا همین چند وقت پیش موافق برگشتن به توافق اتمی با جمهوری اسلامی بود. 180 درجه تغییر جلب داد از خانم جین شاهین. در این جلسه اعلام کرد که به عنوان رئیس جدید کمیته روابط خارجی در سنای آمریکا انتخاب شده است. یادت باشه سناتور منندز رئیسش بود، مشکلات داشت، اخراج شد در واقع از سنا به نوعی. و بعدم آقای کاردین بود، بن کاردین از ایالت مریلند، ایشون هم بازنشسته شد. سناتور جین شاهین جایگزین شده است. گفت هم توافق اتمی خروجش درست بوده، هم برنامه اتمی جمهوری اسلامی باید متوقف شه. ازش پرسیدم راجع به داستان فروش نفت، گفت ببینیم چی میشه، ولی از سیاست‌های دولت ترامپ گفت حمایت میکنه. و مهمترین چیزی که خانم جین شاهین گفت بعد از سقوط بشار اسد امیدوار کشور بعدی که در این دومینوی سقوط گرفتار میشه جمهوری اسلامی ایران باشه و خیلی با احترام زیادی راجع به مردم ایران صحبت کرد. این موضع دموکرات‌ها جدید است. سناتور کوری بوکر هم اومد از ایالت نیوجرسی. ایشون سناتور بسیار خوشمشرب، بسیار جنتلمن، خیلی آدم پر انرژی است. ولی تو این 3 سالی که بنده میخواستم با ایشون مصاحبه کنم تا میدید راجع به ایرانه، چون دموکرات‌ها خیلی چیزی ندارن راجع به ایران بگن، سریع قد بلند هم هست، با اون قدم‌های سریعش از من دور میشد در میرفت. این دفعه وایساد و صحبت کرد و تا حدودی سیاستاش به نظر میاد در مورد ایران تفاوت کرده بوده. بخشی از گفتگوی من با سناتور کوری بوکر از ایالت نیوجرسی گوش کنید. ایران از نفوذش در سوریه برای تأمین مالی و حمایت از تروریست‌های استفاده می‌کرد که جان بسیاری از آمریکایی‌ها را گرفتند. حالا می‌توانیم در میانه بحران سوریه مکث کنیم و فرصت‌های پیش‌رو را ببینیم. البته هنوز باید منتظر باشیم و ببینیم چه اتفاق می‌افتد. متحدان ما از جمله کردها و دیگران همچنان با چالش‌های جدی روبرو هستند. اما من معتقدم این وضعیت نشان می‌دهد که ما در کنار مردم سوریه برای تحقق عدالت، حقوق بشر و آرمان‌های دموکراتیک ایستاده‌ایم. امروز در بخش بزرگی از خاورمیانه از جمله با توجه به اصلاحات در عربستان و امارات شاهد تغییراتی هستیم که نشان می‌دهد می‌توانیم به اصلاحاتی امیدوار باشیم که به مردم و شهروندان امکان می‌دهد در چارچوب حقوق خود زندگی کنند. ببین داستان این است که حالا این بخش دموکراتاش بود، ولی بخش جمهوری خواهان هم امروز سناتور تام تیلیس اومد اول صحبت کرد. ایشون گفت وقتی من جوان بودم انقلاب اسلامی در ایران اتفاق افتاد. اون موقع میگفت من دانشگاه میرفتم. گفت چنان بلای ملاها در از 2 سال سر فرهنگ و اسم ایران آوردن که ایرانی‌ها دیگه اینجا خودشون رو به عنوان ایرانی معرفی نمی‌کردن. ایشون میگفت دیگه میگفتن ما پرژین هستیم، از ترس و شرم اینکه اسم ایران مصادف بشه با جمهوری اسلامی و ملاها. و میگفت این صدمه‌ای که ملاها زدن به نام ایران انقدر شدید و واقعا سخت است. میگفت سناتور تیلیس میگفت من نمیتونم تصور کنم یه روزی از آمریکا برم بیرون و بعد از شرم امریکایی بودنم بگم من اهل شمال آمریکا، هیچ وقت نگم اهل چه کشوری هستم. میگفت نشون میده چقدر مردم در ایران زده شدن از این حکومت. و سناتور تد کروز هم اومد صحبت کرد راجع به کمپین خودش. میدونید در این انتخابات سناتور تد کروز هم در انتخابات قبلی در سنا شرکت میکرد، داشت صحبت میکرد راجع به که چقدر ایرانی‌های تگزاس کمکش کردن، چقدر اومدن درای خونه‌ها رو زدن واسه سناتور تد کروز فعالیت کردن. گفت چون به خاطر موضع ایشون در قبال جمهوری اسلامی بوده است. گفت نفت جمهوری اسلامی فروشش قطع خواهد شد. روز اول دولت ترامپ قول داد تحریم‌های فشار حداکثری بازگردد و گفت بعد از سقوط بشار اسد الان تمام نگاه‌ها به تهران است برای اینکه دومینوی بعدی باشد برای سقوط در منطقه. ممنونم از سهار اشعلی خبرنگارمون در کنگره آمریکا. شایان سمی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمی چقدر فکر می‌کنید این اتفاقات سری و سری که در سوریه افتاد روی برنامه‌ریزی‌های ایالات متحده آمریکا برای سیاست جدیدش در مقابل تهران هم تأثیر میذاره؟ با درود به شما جناب فرزاد گرامی و مردم عزیز ایران، بسیار تاثیرگذار هست، برای اینکه ما این رو نباید فراموش بکنیم که جمهوری اسلامی حکومتی بود که تقریباً در 12 سال اخیر با کمک روسیه تونست بشار اسد رو سر قدرت نگه داره. چه مقدار زیادی جنایت اونجا شد، قتل‌های زنجیره‌ای اتفاق افتاد، مردم سوری به بدبختی بیشتری رسیدن. همه اینها نشانگر این هست که جمهوری اسلامی
اگر هدف مشخص کشورهای غربی نباشه ولی تمام تمرکزشون روی جمهوری اسلامی هست، چون با نبودن جمهوری اسلامی در منطقه میتونن حداقل یک تعامل بهتری رو ایجاد بکنن. همین که در گزارش ها هم شما فرمودید که دولت آقای بایدن سعی کرده که یک نقشه راهی برای دولت بعدی امریکا در زمینه مقابله با ایران، کره شمالی، روسیه و چین داشته باشه، به خاطر چند تا هدف مهم هست. یک، بالا بردن سطح همکاری میان ادارجات اطلاعاتی و امنیتی امریکا و اروپا، تسریع دادن تبادل اطلاعات با اروپایی ها، استفاده از تحریم ها برای اینکه بتونن حد اکثر فشار و تاثیرگذاری رو داشته باشن و مدیریت بحران های همزمان. بحران همزمان منظورشون چیه؟ منظورشون این هست که به مانند سوریه غافلگیری ایجاد نشه و بیان حداقل برنامه‌هایی داشته باشن که بدونن در پس آمده از بین رفتن حکومت جمهوری اسلامی ایران یا از بین رفتن این سیستم حکومتی که الان وجود داره چه چیزی میتونه جایگزینش باشه. پس همه اینها رو وقتی ما دور هم جمع میکنیم به این نتیجه میرسیم که جمهوری اسلامی میدونه که روزهاش به شماره افتاده. علی خامنه‌ای هم امروز در پیام‌های خودش و در سخنرانی خودش همین رو گفت، ولی باز بیشتر سعی بر ارعاب و ترساندن مردم داشت. اما مردم ایران از اونها نمیترسن و غربی‌ها هم متوجه شدن که مردم ایران از ترساندن حکومت جمهوری اسلامی وحشتی ندارن. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. تمام. فیلم یک روز خوب میاد به کارگردانی امیر زرگرا، سینماگر ایرانی کانادایی که با الهام از زندگی نوید افکاری ساخته شده، در جشنواره‌های بین‌المللی متعددی در کانادا، آمریکا و اروپا اکران شده و در تلاش به فهرست مقدماتی جایزه اسکار هم راه پیدا کنه. بخشی از این فیلم رو با هم ببینیم. تو دستاشو کنترل کن، نذار اون دستاتو کنترل کنه. نمیدونم در جریان اتفاقات اخیر هستید یا نه. من طرف مردم هستم. اینو از پدرم یاد. امیر زرگرا، نویسنده و کارگردان فیلم یک روز خوب میاد، از اتاوا به ما پیوست. آقای زرگرا، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز چه شد که ایده چنین پروژه‌ای به ذهنتون اومد؟ سلام، روز بخیر. ایده که والا من خب داشتم داستان آقا نویدو وقتی که مادرشون اون کمپین ساپورت رو شروع کرده بودن 1.5 سال فکر کنم قبل از اینکه از آقا نوید اکسیکیوت کنن، من اونجا خب اول شنیدم راجع به آقا نوید و استوریشون خود دنبال کردم و دیگه یه چند سال صبر کردم که ببینم اگه مثلا فیلم میکرهای بهتر از من این کار خواهن انجام داد یا نه، و دیدم که کسی کار انجام نمیده. این دیگه واقعا این ایده با من مونده بود که چون هم خب کشتی واسه ایرانی‌ها، خب واسه من هم خب خیلی مهم بود و اینکه این بالاخره خب کشتی یه متافور هست که هم چون هم فیزیکالی داری مثلا خب یعنی میجنگی، ولی داخلی هم داری مثلا با خودت میجنگی که میخوای مثلا حرف بزنی ولی شاید مثلا نتونی، شاید به فامیلیت مثلا چیز بشه، مشکل پیدا کنن. و اینکه اون این درگیری هم که مردم دارن با رژیم و اینا و از همه چیز، یعنی از همه نظر، یعنی خیلی متافور عالی بود. و اینکه آره ما دیگه اونجا شروع کردیم و اولین کاری که میخواستم انجام بدم با فیلم، اولش خواستم اول به عنوان داکیومنتری انجام بشه که
اسما رو یعنی تغییر ندیم و همه چی رو این بالاخره خب اینفورمیشن بود آنلاین، هم آقا نوید حرف زده بود، هم مادرشون هم لایرشون، از این اینفورمیشن استفاده کنیم. ولی آره خب رو اسکریپت هم کار کردیم، ولی یه خورده فکر کردیم که یه جوری بود، یه خورده خوش بود به عنوان اینکه بتونم یعنی اون حسایی که میخواستم واسه این کاراکتر اصلی و مردم ایران بسازم و این چند ماه که اونو گذاشتم کنار، چیز با این فیکشنالایز این چیز این ورژن تخیلیش، یعنی که الهامگر از داستان آقا نوید، تونستیم با این بیایم این اسکریپت اینو بنویسیم که اونم همش از چیز شروع شد، از اینکه یه شب داشتم من میومدم از شب سردخیز تو کانادا، چیز و آهنگ آقا هیچکس من داشتم، یه روز خوب میاد تو ماشین داشتم گوش میدادم و این آهنگم خب 1000 بار بالاخره شنیدم، ولی اون شب که شنیدم یهو اون خط اولش که میگه آقا هیچکس یه روز خوب میاد که ما همو نکشیم، این وقتی اون خط رو شنیدم، اون این یه ایمیجی هست توی چیز تصویری هست که توی فیلم که نقش اصلی آقا آرش توی تظاهرات هست و اون طرفش یعنی مردم خودش هستن که یعنی خود تفنگ گرفتن و از اون ایمیج یعنی واقعا شروع شد این اسکریپت جدید که فیکشنال هست ولی خب الهامگر از داستان آقا نوید. چقدر دشوار بود به تصویر کشیدن فضا ایران در بیرون از ایران؟ از نظر لوکیشن چه کار کردید؟ آره والا اون خیلی سخت بود. من با چند تا کشورهای مختلف حرف زدم اول، با که قبلا به عنوان ایران استفاده شدن، با یونان، با جردن، با قزاقستان، با جورجیا، با چند تا کشور مختلف، ولی بالاخره ما تونستیم تو ترکیه استانبول پرودوسر ایرانی پیدا کنیم، آقا ایمان، و اونجا تونستیم با هم این فیلم انجام بدیم و خب سختیاش هست، ولی خب دیگه بالاخره خب لوکیشن اسکات میکنی اینا و سعی میکنی که لوکیشن ها هم یعنی از اول خودشون اون حس ایرانی رو داشته باشن و اینکه حالا با چند تا چیز یا با VFX یا با مثلا یه چند تا ساین میذاری اینا که بتونی اون حس ایرانی رو ازش بتونی در بیاری. و خیلی کوتاه اگر بگید، میدونم که به جشنواره‌های زیادی رفتید و به نظر میسه که الان حتی برای اسکار هم امیدوارید. آره والا این هفته اتفاقا دارن اکادمی بوترا دارن ووت میدن و اگه فیلم ما رو انتخاب کنن میریم مرحله بعدی که میشه 15 تا فیلم تو مرحله بعدی هستن که بعداً از اون 15 تا میشه 5 تا انتخاب میشن واسه نامینیشن و دیگه حالا ببینیم چی میشه دیگه. ممنونم از شما. امیر زرگرا، نویسنده و کارگردان فیلم یه روز خوب میاد از اتاوای کانادا با ما. خیلی لطفی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. همین الان که داریم حرف میزنیم آتش‌سوزی گسترده در منطقه غربی لس آنجلس در منطقه مالیبو در جریان هست و نیروهای امدادی در تلاش برای خاموش کردن این آتش‌ها در نواحی خشک‌تر مالیبو هستند. برنامه رو با همین تصاویر زنده از غرب کالیفرنیا در منطقه مالیبو لس آنجلس به پایان میبریم.